هر اتفاقی، هر مسئله‌ای، هر آینده‌ای که در فردای ایران وجود داشته باشه، نطفش امروز در حال بسته شدن. با دقت گوش کنید چی بهتون میگم. آینده فردای ایران امروز نطفش بسته میشه. اگر هوشیار نباشیم، اگر در این برهه از زمان که ملت ایران اومدن تعمه توی خیابون و اومدن و فریاد زدن و مرگ بر حکومت گفتن و با حکومت رخ در رخ شدن، رو در رو شدن، جنگیدن، به خانه ها برگشتن، 5-6 مرحله مختلف امتحانشون رو پس دادن که آمادن اگر یک رهبری درست باشه کار رو تموم بکنند، و با تمام دشواری هایی که سد راهشون هست، 50 نفر از این 50 میلیون، 5 میلیون در خارج اگر دستهای همدیگره بگیرن، یکی پول داره پول بذاره، یکی حاضر جانش رو بذاره، یکی حاضر هر کسی در نوع خودش برای سرنگونی و براندازی رژیم اسلامی با نیت پاک و رو خط شرف دست این مردمی که تو خیابونها اومدن رو بگیره، بدون اینکه فکر بکنه اتحادیه اروپا چی میخواد، بدون اینکه فکر کنه آمریکا چی میخواد، روسیه چی میخواد، چین چی میخواد، یا حکومت اسلامی کجا ایستاده، بریم دستهای همدیگر رو بگیریم سرنگونش کنیم. ملت ایران آمادگیش رو داره. نجنبیم دوباره این آتش رو شده پودر مرده بریزن روش خاموشش میکنن و دوباره بعد از جریان دادگاه میکنس و جنایات رژیم، کشت و کشتاری که در خارج کرد و پروژه خاتمی رو دادن بیرون، اومدن پروژه موسوی و این بازی ها رو بدن بیرون و ما این رسانه، من سعید سکویی، جلوش رو گرفتیم. شما رسانه ای میخواید که در خارج از کشور بتونه صدای فریاد دادخواهی اون ملت رو در برون به گوش خارجی ها و صدای همدلی و همرزمی و همراهی و خشم و کینه ای که اون مردم در درون و ما در برون داریم رو به هم پیوند بزنیم. آقا ما که رسانه هستیم، ما چه ربطی داریم؟ حزب سیاسی کدوم حزب؟ کدوم حزب رو داریم؟ کدوم گروه سیاسی رو داریم؟ کی رو داریم که الان بیاد صف وایسته بگه من پرچم رو گرفتم، من میخوام این ملت رو رهبری کنم برای براندازی رژیم اسلامی؟ قصد توهین، بی احترامی، بی حرمتی به هیچ کس رو ندارم. مردم ایران وارد جنگ رو در رو با رژیم اسلامی شدن. هر آنچه که قرار فردا در آینده ملت ما، ایران ما پیش بیاد، نطفش امروز بسته میشه، در این روزها بسته میشه. کارگزاران، کاتالیزورها، مزدوران، وابستگان به رژیم در خارج از کشور دارن در حد نهایت کارشون رو انجام میدن. ما چی کار داریم میکنیم؟ 50 نفر در بین 5 میلیون نفر، پاک، صادق، به تنها چیزی که میخوان با هم متحد بشن، براندازی و سرنگونی رژیم در کلیت و در تمامیتش، با تمام آلات و ابزاری که این 50 نفر میتونن رو هم بذارن و با مردم ایران در درون ایران همداستان بشن و مردم ایران به این 50 نفر اطمینان کنن و حرفشون رو بپذیرن و وقتی فرمانی صادر میکنه به دنبالش باشن. تا نشه به خدا، به پروردگار، به اهورامزدا، به زرتشت، به مسیح، به موسی، به محمد، به یک دونه مجسمه، هر چی اعتقاد دارید، نمیشه. همین بازی ها 20 سال دیگه ادامه پیدا میکنه. هر آنچه ایران در آینده از سر بگذرونه، نطفش امروز در حال بسته شدنه. تا
تمام 100 سال گذشته اگرچه از سوی با همه تناقض‌های موجودش در فرهنگ جامعه ایرانی صرف پرورش مدرنیته شد، صرف پرورش رسیدن به تمدن و فرهنگ و رسیدن به زمانی که جهان هستی درش قرار داره، کشورهای پیشرفته مترقی و متجدد یعنی مدرنیته، 100 سال زحمت کشیده شد تا ما مفهوم مدرنیته رو، مفهوم پیشرفت و ترقی و تجدد و تمدن رو درک بکنیم. تا قبل از رضا شاه که اصلا نمیگم فهم و شعورش نبود، وجود نداشت در منطقه، در کشور ما. اما با تمام تلاشی که شد، با خیانت عده‌ای در درون، با شناسنامه ایرانی و با همت و کمک و پشتکار کشورهایی که منافعشون در نفت و گاز و منابع طبیعی ما خلاصه میشد، این اهریمن، این اختاپوس هزار سر، این کثیف در این قشر اجتماع، این دکانداران دین، این حرامیان را به جون ما انداختند. و سرانجام با پیروزی فتنه کور، کودتای گوادلوپ، نامردی و ناسپاسی و وطن فروشی عده‌ای روشنفکر نما، جمهوری به اصطلاح جمهوری اسلامی اما دولت، رژیم، نظام، حکومت دست نشانده اومد کشور ما رو اشغال کرد و پست‌ترین قشر جامعه پیروز شدند بر اکثریت ملت ایران و به سرعت به یک هیولا تبدیل شد. گویی اسطوره هزاران سال نکبت و بدبختی و تخکامی تمام تاریخ کشورهای مختلف دنیا خلاصه شد در این هیولا، در این اختاپوس که به ملت ایران تحمیل شد. یعنی نکبت به معنای واقعی کلمه. اهریمن زودتر از زمان شکم زمان را درید و این هیولا را برای ملت ایران به دنیا آورد. هر آنچه ایران در آینده از سر بگذراند، هر آنچه در آینده در ایران ما پیش بیاید، نطفش امروز در سر من، در سر تو، در عمل من، در عمل تو، در اعمال ما داره بسته میشه. تمام 100 سال گذشته اگرچه از سوی با همه تناقض‌های موجود در فرهنگ جامعه ایرانی، همانطور که گفتم، صرف پرورش مدرنیته شد، اما بلای سال 1357 اگر اشتباه نکنم، بلایی که 31 سال پیش سر ما اومد و از 25 مرداد 28 میخواستن این بلا رو سر ما بیارن، هی به تأخیر و به تأخیر افتاد تا بود بالاخره بیخ خر ما رو گرفتند. اجازه بدید از حضورتون کسب اجازه بکنم حرف آخر رو اول بزنم. هر آنچه ایران در آینده از سر بگذرونه، هر آنچه نسل‌های آینده ما براشون ما بذاریم، نطفش رو ما داریم می‌بندیم. همان گونه که نطفه به اصطلاح انقلاب اسلامی رو و آنچه که سرنوشت 31 سال گذشته ملت ایران بوده، در بهمن، نه در بهمن 57 و نه در خرداد 42، بلکه بسی بیش از آن
در دوران انقلاب مشروطه و همزمان با گام نهادن مفهوم تجدد مدرنیته به ایران بسته شد. زمانی که رضا شاه بزرگ اومد چادر را از سر زن کشید پایین، زمانی که اومد دانشگاه رو تأسیس کرد، زمانی که اومد ریل رود رو کشید، یعنی راه آهن رو کشید، زمانی که اومد به اصطلاح تمدن و ارزش‌های انسانی رو عبور تو مملکت، زمانی که آریامهر ایران پدر محمد رضا شاه شروع کرد ایران رو به دروازه‌های تمدن جهانی نزدیک و نزدیک‌تر کردن، زمانی که به اصطلاح اون کشاورزای ما رو املاک رو بینشون تقسیم کرد و اون حالت خیلی مسائل ایجاد نمیدونم سپاه دانش بهداشت فرستادن اینا به دورترین نقاط کشور آگاهی دادن، یعنی در واقع تجدد و مدرنیته رو به خاک ایران به زور آورد و ما رو وادار کرد که باهاش آشنایی پیدا کنیم.